سلاف وافدم باش از حذیفش کانال ایچم اکادمی دوباره گشت ما و خلقا سیدا یدوی خلقی دا با بحث adjustment و layer style کم کدو بشت گرنگن توانا بوری دا من آمجه پیدا بو کدو کم خلقی که تایبت جبیر نکن ویدیو ما لایک و شیر بکن و کانال ما جی سبسکرایب بکن دو دست بکن دوباره سلاف او هر دو بشه کو اکشوانا adjustment'e ku baş adjustment diyet image da layer jida me hey new adjustment'ler jora kodit her başlar da veri me hey ev icona ku her adjustment او her sepik ve همون شولکن بس فرقی او adjustment image da کارتی کرناوی السر ایمیجه کل سر بینه همیه یدی کارتی کرناوی سر لایره از ویانه دا اما آجسمنتت لایره دا بوا بجم چونکی او چتره شیه ایمیجی آجسمنت خو کارتی کرنا رنگانن سر اوینی محی گرینگی آجسمنتت چیه؟ او جدامه هم دوی نا پیک وگیره دین اونگو میکست کن ونو منه داد وید باگراند تاثیر مرو وگی بگوری پشتی که تو تمام کی دی پیدویب آجسمنت بی بو تکل کرنا رنگا کنو کما اف کارکترینه هم دادگل ای باگراندی تکل کن و باش درس متکارین بو تکل کرنا وید گلوی باگراندی و رنگ واجی درست کن کارکتر خوینین پایین نفره کنترل تی لیدن فری ترانسپیرن کارا بد شفت داد درستی بچیک بد قیاسه گیریم دانه بیریم اما کارکتر خود نکه دانا اکید بینن رنگی توی که تمام بینین یعنی که هم پشتی آدسمت کار بینین اویو نی پتر گریدان گل باگراندی کن پشتی هم کارتی این دی بینن که دست بگه دشینه و آدسمت هم آدسمت دا برده شرح کن افرسی که دالی دومایی که بجینی دیچینه ایدی هم او باشه یکیش و چهارا پکتید و او هر چهار گریدای روناهی ها سپی و راش یعنی روناهی زیده کم که گشتی او هر چهار دی گریدای روناهی نه که روناهی زیده کم که یا یکیم های بریدنس و کنتراست و گریدانی که وکیم گودی روناهی کم و زیده که باشه دی گرین که های تمی اجسمت لایرد او جیوه کاریه و نکه اگر اوه اکتیو بود دی کارتی کرنید بس اطلاعه بن خدا کرد و اوی لایری بس اگر هم اکتیو راکن دی کارتی کرنید همی کرد که اگر اوه دی بینه همی دی بس پا دیایی که دانی که اوه هم خوب کنید کارتی کرنید بس لایری بندم کرده که بین آماجا پی کری اوی بچک تاریکین آسان باشه هیچینه باشه دی اوجی هر گریدای نفسی تشته هر رونایی که زده کم کرد یعنی شرط نه تو همی استعمال کنی بس اوه همی نفسی کارت کن اف هر چاره اوه هر جاره که دی زده کنه روناییه بس بشه کرف باشه کرف که باجی باشه دیمه های اکسپوژه پتر کارتی کرن بو سیبره اگه میگه صح کنه و جواب ما ادی نگیریه ما بس بو سر لاره گیدن اگه کنه سر همیه صح کنه کارتی کرن سیبری ده رنگی ده بس پتر سیبری دانه که اصلا سیبری توخ که و برزکه باشه دی های وابرنس که او بتر بود توخ کردن رنگا بکارتید اینکه دیار انتر رنگا بتر توخ که آنجی کاشفتر لیب که رنگا بتر برزگی میگه بچه که توخ که
دوباره بيش مفاك شرطني اگه تو دو اینا میکس کی تو وان لره خلاص تعمل کی او تکار پی ابن تو بینی تر یه کارتکرنی دید که ایتون استعمال کی نادی هیو اون سچویشن که اول بگورین رنگانه که هم رنگی بینه گوری سوانی که رنگ کشتی باگراندی آن کارکتری کامل اول بو گلک کاراب کارتی یعنی کتو رنگی بگوری گشتی نکو بس بو اینکی آن بو میکس کرنه دا و بخواهمی او لاره بو گلک کاره بس با کاری گرینگ بیتا کرن میکس کرنه کتو رنگا درست چی که اول وندی تری گرینگه حالا نکه من توی میکس دا کار یوان سچویشن نه تیچین بشیدی اول بلاک انت وایت دبتا ایوینه کت بلاک انت وایت یعنی او کنار نو ویدیو ره اول جی مکار پینیه یادی که فوتو فلتر اول ده نیزی کرن بر رنگی که دیو دلته که اول دلوری رنگ خوال بجری کده به چه بود چون که بوشینی بتر که تشین که رنگه بخومه هی کس که و تشكيل حطها بتدا كوزارة مثلا كان تشكيل حطها بشكل قريب كان مع زرار توخة ولا زرار بيت عندك كارتي كنا بشكل كان برنك كي هواديت اسبا دا بتر باديور كان قبل كوبي كان ام ولا رسلك كان جروبك دو تذكر ما ديار بد كم صح كانه هذا دسبلي كيبو مشتي ما بتر رانك دنيا بس هو بشكل طاري كري يولوت يعني من أولا بس بو شرحي شكر مجالك دقيق شن أكر يم خودشن بو دوينا بخوبينن وهردو كوليك دانو أفون لا يرسر جاربينن دي بتر زون كوتشويا ودي بتر تدا شارزوبن أفون من شكري بس بو شرحي بو أو باشي أجسمت بو ويديجي من مش بيكري أو هردو أسيك السري أفا هاي سوليد كلر كو إكرانجية دي بتابعني كتا إكرانج جو بوشتو شيب عن أوبوستيوكي أوكي رنگی کامل دانتت کورتیکونوی رنگی سرکت که نکت بینم یادیمه های گرادیان کلر که اول جی دو رنگا بتر اپیکتید بترش دو رنگا که نیاد ویره ده های سوال کورتیکونو رنگانه گرد کده یعنی وکی توشه بتر فوتوگرافر بو ایدیب کارتینم بو سیبری آنشاد و ساج بنی در کرد آنشای رخه که اصلا بود زیدت کرد فوتوگرافر بتر بو روناهی آنجی که اصلا دیکلکش بین درد کرد بتر گرادی دن کلر تر استعمال کرد که اجاب شو بشه که اگر ویره اگر هم خوب چکوی گوریم واسطی کم که که جربو میکسج داب کردید و اینه که دیجی کتوی داد که صوان همه شده زده که تا جانی داد و اینه که عادیجی توی داد که تو گریدن کلار ده صبتر یعنی لمعه تخته جانی تخته بس تارجی تنیت گرادیانه که شوی که بخور لینیره که دیم صبح که باز نهی نشرقه گیبه از بگشتی هم لینیره سمالی او باشه adjustment مردمایی کینا اگر واجب کنه دروپی دو صح کنه فرقیه ولی که و اصابه اشتی ما گوری سر کریم ولی آتی هنه یعنی فرقیه دیاره نکه ایزشینا باشه دی که لار ستایل بو لار ستایل بتر بو لوگو اب کارتید جام ده سر لوگوی شرح کن
من لوگو یک داخل کرد چینه لایر ستایل بلندینگ اپشن انجام شین ما هر سر لاری چینه بلندینگ اپشن یا یکی ما های بابل کو دی لوگوی تکتا سرشوی 3D که دیار یعنی که اینه را اگه همشین که این آوتر که اوه آوتر را دیجیت هین ستروک اینه را تقریبا که سرشوی 3D و های اپ داون بس با همین که بکنه اپ چید جانتره سایزی که داده چه بود چند بود یا های جی تکسچر کنم دیگه نه تکسچر هاتی دو تابد لوگوی تب سر رنگ تکسچر بشه 3D که دیاره چینه باشه دیگه های ستروک وکی بور داری تب خطی تراخی و پوزیشنیت شو که اوتساید و اینساید و سنتر اینساید دیگه او برداره بود داخلی چید اوتساید دیتش در و اما که نگاه دیاره یا دیجی های سنتر کده به هر درخوا بود داخلی و خارجی هر دکو بر بلد مودوی هر جا کنه مولتی پلای اوه جو پاستی کده به چند دیار بود من رنگ جیل ویره هی تا که چه رنگ رنگی بچه شینه بید من که اپاسیتی کم کرده کم تو در کرد و ستروک یادی ما های اینر شادو اونکو شادو بود داخل ما کشتی بره که داخلی دا بس چینگی لوگوی ما راشه و پشتای سپیه در ناگه بود جان این درست نایتون دیچینه یادی ما های اینر گلو اکی شوقه که کتو بجیل پشتیل اللي دادن اکی لایت اکل پشتیل اللي داد و دا بید که چه رنگ بود سنتر اون ایج فاجینر گلو ایدی اوه های کلر اوورلای و گریدین اوورلای و پاترن اوه هست تقریبا اکی که جاده هستی که اوورد یعنی پیک ببیجن کلر اوورلای که اکی سولید کلره رنگ لوگو خو که ایک رنگی گوارید یا دی های گریدین کلر کش دو رنگ هم بتر تبید فرنگ رنگ لوگوی بسان یا دی های پاترن اوورلای که اوجی تکس چرا که اول دامو گودی بس فرقی چیه اونا 3D اولی 3D بو اونا 3D دیه های آزر گلو هج وکی اینر گلو ها بس باوا بوش در بانو که وکیل ویری دیار اصلا بانو که اگه انتخ خواتیم بتر در که بید اصلا که لایتین دیگه بوش در با اپاسیتی کم کنیم اوتر گلو یادی دروب شادو و سیبره اپاسیتی زده که تبید و دیده که کتبت شده دا بکش رخی بتون یا اصلا هجی دروب شده کو اول تجیبی رنگی بلکه بس پاچی که بتر جاری سیبر خوی راشه و جماعت کنه راش جانتره اول لر ستایل جیک دماهی کد کو گرینگ اف بشه بو اكو لوگو یک چی که پروفیشنال تر که بود جان تر که بود لیو اپشنا استعمال که هم گشتن دمایی که به خلاکی جی هم گشتن دمایی که به خلاکی ویدیو داره ابی لایک و شیر و ویدیوش بیر نکن و چنل ما سابسکرایب کن هک سابسکرایب نکرد بید هر چیزی که انتنا گشت بر آن باید واضح نبید آن بسیار اگه هبید میشه کامنت دو بجنما سپاس با تا خلاقات بید خودتو